سن شاید 8 سالگی رفتیم دکو و قبرو بیرونه خوما قبلا. یعنی بله استادی که ابابفی بیده به نام حابسیا امان الله خدا رحمتی کن. هر شود که تا 10 سالگی یا تا 12 سالگی یادمه که دیگه یادم گرفته بی وقتی او میره ما روزه بی میرتن مخوصیدن ما جاش میبب تا یاد بگیریم. چند تا شاگرد بینیم به قدیه مثلا اصلا 15 نفر بیدن کاری. من الان تقریبا 88 سالمه، یعنی 28/12/1316 تولدم. حدوداً 70 سال این کار تا شاید هم بیشتر. بعد یادمه ولی یه مردی به نام حاجی رضای عبدالله زاده خدا رحمتش کنه خیلی پیرمردی بود. میگفت که من 80 ساله بیوشم میگفت بامم 80 ساله بی 80 سال باش و 80 سال هم خواهی ایستد و 60 سال درسته؟ 10 زد. بعد من الان 80 سالم بیشتره. این چند؟ 24 تا درسته؟ 3/8 24 تا، یعنی 240 سال من سراغ تی کاری بیده، بیش از 700-800 سال پیش بیدیه. بله بوزی نخون ما فقیر بیدیم، بی چیز بیدیم. ما که نه برق بی نه او بی تیشاره او چی بگم تبیا خوب تبیاد بدنی، یعنی یه بیم مشک او میابه ارسل رو شکابی چه سرشتی بگم تو بوده میرتم دیم کمک کنم او میابه یه پارچه سفیدش بیادمه میشناب سر ظرف اوام میره تمام کرم بی حقیقت یا ایچنی هم ما زنده ای. بله بعد خب در سن 17-18 سالگی ولم که اینجا ابابفیم بلکه هم مدتی. بعد رفتیم آبادان و چند سال آبادان بیدیم. وقتی جنگ هست با بی امریم بیبو دو مرتبه کارم شروع کرد. ولی ابان اصلی ابابافین از نظر فارسیش. ولی خب بیبونی ما مثلا میگیم چقه اونه هله چقه بفی هم میگیم چنین. اصلا عربا لباس فاخر سنه لباس سنه، یعنی وقتی که ما سیش مال عوازه مال شادگانه مال سوسنگر یا که عربی خوزستانه لباس سنه. حتی برای عروسی به چکوش هم یه دست مثل ما که مثلا کت شلوارسی درست میشه یا هلی هم چیز درست میکنه چنین. کم مردم هم خسته کننده یه خویه. البته من تو میره عادت من دلم نمیخواه از بین بشو. حتی زندانم درس میداد چند تا زندانی چند سال فنی حرفه‌ای یا کمه که بچه یکی یاد بگیرن اقلا به نه از بین نشون یه هنری بید. در زن بیبو هم بهترین عبای درست میکرد، هم عبای نازک هم عبای زمستونه مثل که الان می‌بستم.
فقط میبافیم، یعنی آماده بند بعدا ما شیشی میبافیم. یا اولا پشم گوسپنده، وقتی چیشا میشورن تمیز میکنن و تمام میریسن، برای عبای نازک هم میریسن. خیلی ستایشی بگم به اندازه مثل منه اگه نازکتر سلکو ایچینای بافن اینای سکو این نازک بعد یه هم کلوفتن سو خاطر تا زمستونه ای میگن عبای زمستونه یا میگن عبای تابستونه فارسیش. ما میگیم هلا بعد چوکا. با هم میبینه دو تا پلات مثل راز و تلاش. نه یاد گرفتنش هم نشه. اگه آدم ببی یاد میگیره. البته خود زحمتی هست، نه اینکه نیسته، ولی خب آدم ایچ یاد گیره وقتی یک کارش درست که مثلا عبایش بفت دلی خشی غیر از مزه، چون یک چیز درست کرده. یادم وقتی مردم توی هله بپیویدن میرد مثل دوست مثلا خواهر شما میگه چون شغلش نمیگه و اگر مثلا انگار میگه کارمندی واسه چه نیبی میشه دا میگه باشه شغل هله بپیوی یک خد مشهوری بی تو بیبو البته بیلی بیشتر بی احترام بهتری بی یا چیش مبافی قشنگ مثلا عبای هله چوکا یا چنی بی یا خدا. بیام چون پیرمردیم یه نمیتونم قشنگ بشینم پام درد می دیونشم زیر پام آوردشن چیزی شی ببرم. این میگن جواره میبینه البته مدرنه بیده قبلا تختهی بید. دیگه یا میشیم اینجا دم دیوار چله کشی میکنیم 8 تا آیا بلو میکنیم چه چلهی. مثلا من پیرمردیم جدی میگم نه مثل یک جوونه هم که بتونم مثلا زیب بافم یا مثلا بستگیشه یا درست رو یا عبای درمای البته نیه یه چون باید بکوه پیشیش رو مخم طول میده البته مزه دو برابر بونه هم. یا خدا
آرزو که همیشه مردم دلش خشی بود راحت من زندگی بکنه. همچنین آرزو چی دیگه که سخم هم هیچ آرزویی نی، چون بسن دیگه چند ساله هم میگه آرزو میگن که یه هم ماندگاره بود، هایم هم حقیقت دلم میگه ماندگاری بود، یکی یاد بگیره جای ما بگیره. هرچی هم بهش کنم میگو اولا الان دیگه نمیگه، میگو بابا کار سنه، میگو با کارم نمیتونم خونوشنم یک دست اگر هم خونوش هسته الان نبیدم، جدی میگم، چون این کارا هم ورزش استمه هم دلم خشی بشه، هم میگم احتیاجی من نی بشه حقیقت میتونم شما راحت کنم بخوشم مثلا، ولی چون نمیتونم این کار بکنم، چون هم دلم میخواد که هم چی کاری بکنم، هم دلم میخواد یاد بگیرن کسانی که میان، هم دلم میخواد هرچی هم ولیمه خوشحالی بود اینجا بشه، جدی میگم چی بکنه کسی نی بیاد بگیره. خیلی خوش آمدی، دست خدا به سلامت، سر بزرگ شام.